دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام طرز تهیه میرزا قاسمی رو بهتون آموزش بدم. مواد لازم برای تهیه این غذای خوشمزه بادمجون کبابی هست 650 گرم، گوجه رنده شده 4 عدد، سیر 1 بوته، ادویه ها مثل زردچوبه، فلفل سیاه، نمک به میزان لازم، رب 1 قاشق غذاخوری و تخم مرغ 5 عدد. بریم که با هم دیگه این غذای خوشمزه رو درست کنیم. اول از همه گوجه های رنده شده رو توی مایتابه میریزیم و میذاریم به جوش بیاد. بعد حرارت رو کم میکنیم تا آب گوجه ها به طور کامل کشیده بشه. وقتی به این مرحله رسید بهش روغن اضافه میکنیم و سرخش میکنیم. باید کاملا سرخ بشه، یه حالت ربی پیدا کنه. تو این مرحله که رسید بهش فلفل اضافه میکنم یه مقدار و کاملا مخلوطش میکنیم. یه ذره دیگه میذارم سرخ بشه. بعدش بهش بادمجونای کبابیمونو که له کردیم کاملا اضافه میکنیم. حالا بادمجونای کبابی که کاملا لهشون کردیم رو به این گوجه ها اضافه میکنیم و اینا هم میزنیم ببینیم که میزانش چقدره و اگر خیلی قرمز بود رنگش بهش دوباره بادمجون اضافه میکنیم. ببینید اینا رو کامل مخلوط میکنیم و اگر در این حین یه مقدارش هم له نشده بود من خودم با پشت قاشق له میکنم. ببینید الان گوجهش زیاده، من بازم بهش بادمجون اضافه میکنم. این من چون اینجا گازا برقیه و نمیتونم بادمجون رو کباب کنم، بادمجون کبابی آماده خریدم که مطمئنا شما هم میتونید از سوپرمارکت ها تهیه کنید، ولی خب طعمش و اینا هیچ فرقی با بادمجونی که خود آدم کباب میکنه نداره. خب من فکر میکنم بقیه بادمجونم هم بهش اضافه کنم و دیگه اینو شما به همین حالت میذارید بمونه. حتی نمکش هم بهش اضافه کنید که یه مقدار طعمدار بشه. بعدش در قابلمه رو میذارید که اینا مثلا حدوداً 1 رو 20 دقیقه روی حرارت کم با هم دیگه بمونن که مزه هاشون کاملا با هم دیگه مخلوط بشه تا من بیام مرحله بعد. من برای خوش رنگ شدن و خوش طعم شدنش 1 قاشق رب هم بهش اضافه میکنم که قبل از یعنی اینکه در قابلمه رو ببندم میذارم یه ذره این ربه هم با اینا تفت بخوره و بعد در قابلمه رو میبندم و میذارم که 1 تا 20 دقیقه اینا با هم دیگه بمونن تا مزه هاشون کاملا به خورد هم دیگه بره. خب میبینید که به این شکل در اومد و تفت هم خورد و الان دیگه ما در قابلمه رو میذاریم و حرارت هم کم میکنیم که اینا با هم دیگه بمونن تا مزه هاشون با هم دیگه قاطی بشه. بریم برای مرحله بعدی. خب ببینید وقتی که به این شکل در اومد، به این حالت در اومد و یه مقدار حالا آب انداخت و اینا دیگه قشنگی دست شدن،
من بهش دیگه نمک رو اضافه میکنم و میذارم که کاملا مزه‌دار بشه. خب الان توی یه مایتابه دیگه من روغن رو داغ کردم و میخوام الان سیرا رو سرخ کنم. بعد از اینکه سیرا رو سرخ کردم بهشون تخم مرغامون رو اضافه میکنم که چون من حالا مهمون دارم، تخم مرغی که میزنم 6 تا هست، 6 تا تخم مرغ میندازم و سیری هم که من معمولا توی میرزا قاسمی هام سیر خیلی زیاد میریزم، یعنی پرسیر درستش میکنم و اینکه حدودا 1 حبه سیر من توی اون میزان میرزا قاسمی که دیدید میریزم. خب به این مرحله که رسید سیرهامون زردچوبه رو بهش اضافه میکنیم و تفت میدیم تا یه خورده رنگ بگیره. خب دوستای عزیزم، این هم از نتیجه کار و نمیتونم بگم از عطر و طعمش که بی‌نظیره. امیدوارم شما هم این غذای خوشمزه رو درست کنید و لذت ببرید. لطفاً ما رو از نظراتتون، لایکتون محروم نکنید. اگر این ویدیوها براتون مفیده لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو بزنید تا از جدیدترین ویدیوها مطلع بشین. اگر این ویدیو براتون جالب بود برای دوستانتون هم بفرستید. ممنونم.